ماه و خورشید در کنار همند، ماه و خورشید در کنار همند، باعث مجد و اقتدار همند. و به کوری چشم دشمن ها، و به کوری چشم دشمن ها که نبی و خدیجه یار همند. این دوتا عاشق مسیر خدا دلخوشی های روزگار همند، هم هوادار یکدیگر هستند، هم هوایی و جان نثار همند. مثل آینه درخشانند، روشنی بخش شام تار همند. دلشان از خداست لبریز و عاشقانه چه بیقرار همند. هم خدیجه و هم رسول الله باعث رونق بهار همند. عقدشان را خودی خدا خوانده، متن آیات افتخار همند. و نبی حق نتیجه را داده، سپری چون خدیجه را داده. عزیزان گرامی کن محفل انس با قرآن صبا در امام بارگاه موسی بن جعفر ساعت 3 بجه محفل انس با قرآن قاریای بزرگ بین المللی از سر تا سر کشور پاکستان می آید. تشریف بیارید انشاءالله. اگر حال هوای برای شمنده اگر یاد دارید، اگر میتونید یک نعره بزنیم کمک بکنید. نمیتونید که ما یک دوباره میگم نعره تکبیر.